سلام به همه، فروزان هستم، به کانال من خوش اومدید. امروز خیلی هیجان زدم چون میخوایم با هم این آرایش چشم شکیرا رو امتحان کنیم. اول پرایمرم رو ضربه با انگشت میزنم و پخشش میکنم و بعد کانسیلر رو میزنم. من چون پوست چربی دارم دیگه از کرم پود استفاده نمی کنم و فقط با پودر مینرال فیکس میکنم. برای بیس یه رنگ خیلی بیرنگ رو انتخاب میکنم و به کل پلکم میزنم. بیس رو برای این میزنم که ماندگاری سایم بالاتر بره و سایه رنگیم بهتر روی پوست بخوابه. بعد از این پالت سرنگ بورژوئی است که من خیلی وقت دارمش و نمیدونم دیگه ازش هست یا نه، از رنگ قهوه‌ای کم رنگش گوشه خارجی تا وسط پلکم میزنم. بعد از یه درجه پررنگ‌ترش فقط گوشه خارجی زیر چین پلکم میزنم و با این رنگ زرد فقط گوشه داخلی پلکم رو پر میکنم. دست خیلی زرد نیست و فقط یکم تون گرم به پوست میده. زیر چشمم از همون قهوه کم رنگ میزنم. بیشتر مانور این آرایش روی خط چشم هست، واسه همین سایه خیلی لایته و همینجا تمومه. حالا خط چشم رو که پیشنهاد میکنم حتما با آکوا و یا مداد کحل بکشید که بتونید راحت فیدش کنید. بدون توجه به صاف بودن یا نبودنش بکشید چون قراره که فید بشه. گوشه داخل چشم رو هم فقط توی بن مژه رو پر کنید. برای دنباله هم دقیقا دنباله رو به وسط مژه بالا و پایین وصل کنید. و سعی کنید دنباله رو خیلی رو به بالا نکشید. حالا با یه براش که سرش اینطوری کج هست و براش مخصوص فید هست، شروع به فید کردن خط چشم بکنید و نذارید هیچ خطی باقی بمونه. میتونید اینجا براشتون رو یکم توی سایه مشکی بزنید و بعد این کار رو انجام بدید. این مرحله خیلی مهمه، پس با دقت و حوصله انجامش بدید. و اینکه من اسم همه لوازمی که استفاده میکنم براتون توی دیسکریپشن مینویسم. قسمت داخل بالای چشمتون رو حتما مداد بکشید و زیر چشمتون رو خیلی کم. بعدش هم طبق عادت من دوتا ریمل میزنم. و بعد از مژه های تقریبا بلند و پر استفاده میکنم و با چسب کاتریس میچسبونم. و در آخر با موچین مژه خودم رو به مژه مصنوعی میچسبونم تا کاملا طبیعی به نظر بیاد. اینم از نتیجه کار. امیدوارم که از دیدن ویدیو لذت برده باشین و به آرایش شکیرا شبیه شده باشه. اینجا میخندم که چشام یه کمی مثل شکیرا کوچیک بشه و بیشتر شبیهش بشه. خب اگه ویدیو رو دوست داشتین لایک و سابسکرایب یادتون نره. نظرتون رو برام بنویسید و اگه سوالی داشتین حتما بپرسید. مرسی که ویدیو منو نگاه کردین. تا ویدیو بعد، خدافظ.